الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم و موضوع امروز هم بسیار موضوع مهمی هست که هفته گذشته هم در همین موضوع صحبت کردیم. بخشهایی از این مبحث رو مطرح کردیم، اما بخش مهمتر و اساسی تر اون مونده، گرچه همه این موضوع مهم هست برای شمایی که میخواید رابطه‌ای رو شروع کنید، زندگی رو شروع کنید، برای شمایی که میخواید کاری رو حتی شروع کنید، میخواید ارتباطاتتون تنها ارتباط بین زن و مرد و زن و شوهر نیست، بلکه ارتباطی که بین انسانها و اشیا و اماکن و هر چیز دیگری که در اطراف ما وجود داره. برای سعادتمند زندگی کردن شناختن این مسائل بسیار مهمه. بحث ما در مورد دلبستگی و وابستگی هست و اینکه کجاها درست است، کجاها نادرسته و کجاها ما باید درست یک رابطه رو شروع کنیم که تبدیل بشه به دلبستگی مثبت، نه دلبستگی مفرط و مضر. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر سید مهدی موسوی هستند. السلام دارم خدمت. من عرض سلام دارم خدمت شما استاد گرامی و تمام بینندگان عزیز. انشالله که این برنامه هم مواردی رو که انشالله پیرامونش صحبت بکنیم که بحث وابستگی و دلبستگی است، انشالله مورد استفاده بینندگان انشالله قرار بگیره. بله. ما هفته گذشته در مورد مفهوم وابستگی و دلبستگی صحبت کردیم، تفاوت‌های این دوتا رو با هم دیگه گفتیم. بله. و پیرامون همین موضوع صحبت‌هایی شد. من یادم هست آخرین چیزی که مطرح شد بحث این که تا کجاها دلبستگی هست، آیا برای ادامه یک زندگی خوب لازم هست دلبستگی وجود داشته باشه بین زن و شوهر؟ بله. یا زن و مردی که میخوان زندگی رو شروع کنن. من میخوام بگم که آیا دلبستگی و وابستگی دو تا موضوع اخلاقی هستن؟ منظورتون از اخلاقی یعنی اگه کسی دلبستگی نداشته باشه، انسانیه که اخلاق رو زیر پا گذاشته. اگه وابستگی داشته باشه، انسانیه که اخلاقش بده. ببینید دقیقاً نمیتونیم وارد حیطه اخلاق نمیگنجه، یعنی ارزش جزء ارزش ها نیست. دقیقاً. اگرچه یک فردی که فرد ارزشمندی هست، با اخلاقی هست، فرد یعنی به طور کلی فرد با اخلاق قدرت کنترل خلقی بالاتری دارد نسبت به فردی که قدرت اخلاقی کمتری دارد. در لذالک یک فردی که قوه اخلاقی بالاتری دارد هیجاناتش رو بهتر میتواند کنترل بکند که یک فردی که قوت اخلاقیش ضعیفتر هست. اما به طور کلی بحث وابستگی و دلبستگی از بحث اخلاق جداه و اخلاق ممکن یک مقدار تسهیل کننده باشه، اما بحث کاملا جدا هست، یعنی وارد میشه به لایه‌های شخصیتی افراد. جالب. و اگه اجازه بدید امروز وارد جزء صفات شخصیتی بسیار عالی. ببینید اجازه بدید وارد بله بحث بله بشم. حتما. ببینید یک اتفاقا بحث دلبستگی و وابستگی یکی از بحث‌های اساسی هستش که در روانشناسی از اوائل وارد یعنی پیرامونش روانشناسا تحقیق کردن و کتاب نوشتن، مقالات نوشتن. یکی از کسانی که این رو به صورت یک تئوری منظم و دقیق به عنوان اولین فرد بیان کرد فردی به نام جان بالبی است. در سال 1970 یک روانپزشک بود و اومد اساساً بر حیطه و نوع نگرش و نوع رفتارهای دلبستگی و وابستگی مواردی رو مطرح کرد. اگرچه همزمان با او فرد دیگری به نام آبراهام مازلو هم بر بحث تعلق و احساس وابستگی و دلبستگی مواردی رو ذکر کرد که اجازه بدید من هر دو رو بیان میکنم، چرا که هر دو با یک نگرش فلسفی خاصی به این قضیه نگاه میکنن. جان بالبی نوع نگرشش بر دلبستگی، به تعبیر شاید بگیم مادر روانشناسی دلبستگی و وابستگی هم هست، برمیگرده به نوع نگرشش به این که فرد و کودک در ابتدای سنینش، یعنی بین ابتدای تولد تا 3 4 5 سالگی، چه نوع تعاملی با مراقب خودش داشته. مراقب حالا میتونه مادر باشه یا کسی که هم در جایگاه مادر هست یا کسی که همراه با مادر از بچه یعنی مراقبت انجام میده. منظور من از مراقب مادر و کسانی که در جایگاه مادر هست من بهش اشاره دارم میکنم. ببینید از این جهت من خدمت عرض کردم که برمیگره به لایه‌های شخصیتی نه به بعد اخلاقی. وقتی که در یک کودک نوع مراقبتی که از چون یک کودک خیلی جالب براتون میگم از همون ابتدا که از شکم مادر خارج میشه
مادر خودش رو کنترل میکنه با لبخند زدن، با نوع حرکت چشمش، با نوع حرکت دستاش. یعنی بچه ها از ابتدا بزرگتری کنترل کنندگان مراقب و مادرشون هستن و نوع بازخوردی که مادر در بیان این، ببینید یک بچه اولی که به دنیا میاد اولین چیزی که خدا بهش میده قدرت مکیدن هست. خب یک بچه ممکنه که وقتی که تمایل به مکیدن داره دستش رو میمکه یا ابراز تمایل به مکیدن داره، ببینید یک وقتی پاسخ داده میشود، پاسخ داده نمیشود. اگر پاسخ داده در زمانش بعد تازه پاسخ داده میشود، پاسخ کافی داده میشود، پاسخ ناکافی داده میشود. همه اینها حالا در یک مراحل سال اول، سال دوم، سال سوم به مقتضیات سنی که این کودک داره و این طفل داره، بله. اون پاسخی که میگیرد، اون سیگنالی که میفرستد، اون رفتاری که انجام میده و اون بازخوردی که از طرف میگیرد یک ماهیت و یک تحواری رو در بطن شخصیت بچه درست میکنه و اون چی هست؟ اون احساس امنیته. یعنی آیا امنیتی که من از مادرم میگیرم، امنیتی که از مراقبم میگیرم، امنیت کامل هست، امنیت ناکامل هست، متناوب هست، یا ترسناک هست، یا بی‌اعتمادی هست، ناامنیتی هست؟ تمام اینها یک فرد را آماده میکنه که در آینده شیوه دلبستگی داشته باشد یا وابستگی. بر مبنای این حس اعتمادی که یک کودک در 4-5 سال اول زندگیش به مراقب خودش پیدا میکنه، این نگرشی که در پیرامون اعتماد و احساس امنیت که به مراقبش پیدا میکنه، 3 الگوی کلی روابط اجتماعی رو در طرحوارش رو در کودک قرار میده. الگوی اول دلبستگیه، ازش دلبستگی ایمن نام برده میشه. دلبستگی ایمن چی هست؟ اینکه فرد در زمانی که نیاز داشته، یک نیازی رو بیان کرده، همراه با اون یک حرکت هیجانی رو ارسال کرده به مراقبش، یک پاسخ مطلوب و کافی دیده. این فرد قدرت در دوره نوجوانی، جوانی و تا آخر عمرش قدرت کنترل هیجانات خودش، کنترل هیجانات دیگری، به تعبیر دیگه مشرف هست، رهبر هست بر هیجانات خودش، نه اینکه هیجانات بر او مسلط باشه. و احساس اعتماد معقولانه و منطقی نسبت به روابط اجتماعی، یعنی روابط اجتماعی نمیترسد یا محتاج روابط اجتماعی نمیشود یا از روابط اجتماعی فرار نمی کند. خب این یک هیته هست. هیته دیگر هیته دلبستگی ناایمن هست یا مضطرب هست که جان بالبی بهش اشاره میکنه. اونا کسانی هستن که مادر یا مراقب پاسخ نیازها رو داده اما فلکچویتد داشته، یعنی متناوب بوده. بعضی وقتا ابراز شده، بعضی وقتا ابراز نشده، بعضی وقتا بیش از اندازه ابراز شده، بعضی وقتا کمتر از اندازه ابراز شده. یعنی وارد هیت‌های تربیت کودک داریم میشیم. وقتی که یک همچین رابطه‌ای با یک کودک صورت بگیره، این کودک در مراحل بعدیش، در دوران نوجوانی، جوانی و در آینده بزرگسالیش، احساس وابستگی و احتیاج عاطفی به فرد دیگری رو تجربه میکنه و احساس کنترل و مدیریت هیجانات خودش و احساس کنترل و مدیریت هیجانات دیگری رو هم نخواهد داشت. این فرد مستعد وابستگیه. از یک طرف دیگر وقتایی که این کودک نیاز به جلب امنیت داشته، پاسخی نگرفته که هیچ، بلکه مورد اذیت و آزاد قرار گرفته. بچه‌ای که معمولاً چایلد ابیوز میشن یا مورد تجاوز یا آزار جسمی قرار میگیرن، وارد این هیته میشن. معمولاً این افراد یا همیشه در پی پیدا کردن کسی هستن که بهش وابسته بشن، نه دلبسته. همیشه دنبال وابستگی هستن و هیچ وقت نمیتونن وابسته بشن و زندگی بسیار سخت و روان رنجوری و نوروتیکی رو تجربه خواهند کرد. اما عده دیگری هستن که اساساً نمیخواهند نه دلبسته بشن نه وابسته، خودشون وارد هیچ رابطه عاطفی نمیکنن و اساساً میگن ما نیاز به رابطه عاطفی. واقعا اینطور هست. اینا اصلا احساس وارد هیته عاطفی و رابطه عاطفی نمیشن. جان بالبی البته تحقیقات بسیار گسترده‌ای
بر روی کودکان، یعنی تحقیقات طولی انجام داد، یعنی بر کودکان. بعد که اینا تایپ هایی که من الان خدمتتون گفتم در دوران کودکی به چه صورت شد، در دوران نوجوانی، جوانی تا 25 سالگی و تمام اینها رو بر روی مطالعه تجربی این تایپ های مختلف شخصیتی رو پیدا کرد. از این جهت خدمتتون عرض کردم که وابستگی و دلبستگی برمیگرده به عزت نفس، برمیگرده به خودپنداره و تصویر فرد از هیجاناتش، از باورهای خودش. در کنار این فرد دیگری به نام آبراهام مازلو دقیقاً میاد روی این موضوع کار میکنه و این رو بررسی انجام میده و یک هرم معروفی رو بیان میکنه و که تا همین الان هم جزو نظریات مهم روانشناسی هست تحت عنوان هرم نیازها. میگوید هرم اولین، یعنی اساساً وابستگی و دلبستگی و احساس تعلق رو میاره در حیطه نیازهای بشری. یعنی هر بشری، هر انسانی نیاز به پیوندجویی دارد. حالا این پیوندجویی یا بیمارگونه هست یا سلامتگونه هست یا پیوندجویی نامساعد و نامناسب هست. در این حیطه این رو بررسی میکنه. میگوید که همه انسان‌ها یک نیاز اصلی دارند تحت نیازهای فیزیولوژیک: آب، غذا، مسکن، نیاز جنسی، هر چیزی که هر انسانی در او مشترک است. اگر که این نیاز به طور مطلوب پاسخ داده بشود، در مرحله بعدی فرد میتواند احساس خوبی رو تجربه کنه. مرحله بعدی نیاز رو چی تعبیر میکنه؟ احساس نیاز به امنیت. نقطه تلاقی نظریه جان بالبی با مازلو. میگوید اگر یک فردی از نظر نیازهای فیزیولوژیش با تعبیر خودش اوکی شد، یعنی تأمین شد، وارد احساس نیاز امنیتش، وارد نیاز امنیت به خوبی میشه، یعنی با کارآمدی و احساس امنیتش رو پیگیری میکنه. اما اگر در احساس امنیت، یعنی از اون افرادی که پیرامونش هست اطمینان پیدا کرد، در مراقبتش، در ساپورت هیجانیش، در مدیریت هیجانی که شده یا مدیریت هیجانی که انجام داده مطمئن شد و به یک حد استیبلی رسید، وارد مرحله سوم میشه که احساس تعلق هست. یعنی احساس تعلق که یا مرزگونه هست یا سلامتگونه هست یا نامناسب هست، برمیگردد به احساس طبقه پایین که احساس امنیت هست. یعنی یک فردی که میبینید همیشه دنبال رابطه های وابستگونه هست، همیشه میخواد یک فردی مالک هیجانات او باشد یا او مالک هیجانات یک فرد دیگری باشد. یعنی اینکه کسی، من متوجه نقطه‌ای شدم و اون نقطه اینه که بعضی وقتا در عرفان هم میارن بحث عشق الهی و چیزای از این قبیل میارن. آیا نیاز هست برای اینکه انسان دلبسته بشه باید حتما یه طرف مقابلی وجود داشته باشه؟ یعنی یا اینکه نه، کسی اصلا نیازی به این نداره، به آدمی نیاز نداره بهش دلبسته بشه، به چیزی نیاز نداره بهش دلبسته بشه. من دلبسته خداوند هستم. ولی این مقوله درسته؟ ببینید، حقیقت این هستش که همه انسان ها تمایل وابسته شدن دارن. وابسته شدن. ببینید، در حیطه اجتماعی اگه یک رابطه‌ای وارد وابستگی بشه، زجرآوره و منقطع از بین میره. اجازه بفرمایید صحبتتون رو قطع کنم، چون این صحبت مهمی هست که شروع فرمودید. بعد از میان برنامه ان شاءالله در خدمتتونم. بینندگان عزیز، با ما بمونید. مبحث بسیار مهمی هست و در بخش دوم صحبتمون به اون خواهیم پرداخت. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما همچنان در مورد دلبستگی و وابستگی است. جناب دکتر، شما یک مطلبی رو فرمودید که همه انسان‌ها آمادگی وابسته شدن رو دارن. درسته. ببینید، همه انسان‌ها تمایل وارد حیطه وابستگی رو دارن. یعنی همه دوست دارن مالکی رو داشته باشن بر هیجاناتشون و هیجاناتشون، اگر اینکه به تعبیر دیگه بگیم شاید نیاز دارن به اینکه کسی رو داشته باشن که اونی که در دلشون هست رو ابراز کنن. آیا این همون مفهومه؟ نه، ببینید، تایید بگیرن. کسی اون رو تایید کنه. دقیقاً. که شادی من، دقیقاً، هر چیزی که عنوان عواطف و هیجانات هست، اوکی بشه طرف اون فرد، مشروط هست بر اون فرد. همه انسان این تمایل رو دارن. از این جهت من
فکر کنم در قسمت قبلی بود ابتدا گفتم ما باید از 4 بعد به قضیه نگاه کنیم. بایو سایکوسوشال اسپریچوال، یعنی ما باید بعد معنوی انسان آیا رو این هم مد همونی نظر هست قرار بدیم. است که خیلی مطرح هست به من که ما میگه من برای من مهم نیست رضایت و عدم رضایت دقیقاً. مردم، برای من مهم نیست اینکه دیگران چی میگن و چیکار میکنن، یا در بحث اخلاقی میگه مدح و ذم دیگران اهمیتی نداره، من اونی که درست انجام میدم، حالا دیگران مدح کردن ذم کردن هر چی بکنن من خودم معتقدم که درست بوده. دقیقاً. این همون مقوله است. ببینید دقیقاً به همین شما اشاره فرمودید. یعنی فرد در اتوان ابراهام مازلو در نظریه که داره بعد از بحث احساس امنیت میشه احساس تعلق، بعد از احساس تعلق میشه احساس احترام، در احساس بعد از احساس احترام میشه خودشکوفایی. در خودشکوفایی در احساس تعلق تعبیرش میدونید چی هست؟ میگوید فرد پایبند به هنجارهای اجتماعی به اون معنایی که هست نیست. احساس، چون کشیش بوده، میگه احساس تعلقش میشود احساس تعلق به خدا. وارد احساس تعلق پایدار با خدا میشه و در زیر مجموعه ارتباطش با خدا خب یک ارتباط پایداری هم با دیگر انسان ها برقرار میکنه. نه به این معنی که پس وارد در رابطش با دیگران رابطه غلطگونه و اشتباهی بشه، بلکه به یک خودشکوفایی رسیده، به بالاترین احساس نیاز به برتر و احساس نیاز به معبودش پیدا کرده. پس وابستگی یک عنصریه که در وجود انسان ها وجود داره. بعد این انسان ها این وابستگی رو خرج غیر اون جایگاه غیر خودش میکنن. اما مورد مناسبی بود وارد شدیم. اما باز ما بحثمون که الان هست بحث روابط انسانیه. درست. یعنی در روابط انسانی چون ببینید ما روابط با 4 نوع رابطه روانشناسا بررسی میکنن. یک رابطه یک فرد با خودش هست، یک فرد رابطه فرد با دیگری هست، یک وقت رابطه فرد با اشیا و محیط زیست هست، یک وقت رابطه فرد با یعنی با موجوده که یکی تعبیر به الله میکنه معنویت هست. پس در تمام این 4 تا بحث وابستگی و دلبستگی رو ما میتونیم پیرامونش صحبت بکنیم. اما الان چون بحث ما در مورد رابطه با فرد دیگری هست، خب بحث وابستگی و دلبستگی رو در عرضم خدمتتون 2 تا از نظریاتی که در روانشناسی پیرامونش صحبت کردن عرضم خدمتتون بیان کردم. در نظریه جان بالبی پس 3 هیته رو بیان کرد با توجه به اون نوعی که یک کودک با مادر خودش ارتباط داشته. اگر این احساس اعتماد و امنیت ایمن بهش دست داده، در آینده روابط دلبسته‌ای رو آغاز خواهد کرد. اما اگر روابطش روابط مطمئن و امین و امنیت کافی رو دریافت نکرده، این فرد مستعد وابسته شدن هست. نمیتواند هیجانات خودش رو کنترل بکنه، نمیتواند مدیریت عاطفی بر دیگری داشته باشد و همیشه دنبال یک رابطه وابستگونه هست. اما یک طرف اگر احساس امنیت نبیند بلکه آزار ببیند، خلاف امنیت رو برعکس امنیت آزرده بشود، در آینده اساسا میگوید من احساس عرضم خدمتتون هیچ احساس تعلق و وابستگی نمیخوام به کسی داشته باشم. اما این با اون چیزی که در بحث معنویت گفتیم فکر کنم از اینجا بود که وارد این بحث شد، متفاوت هست. یعنی اساسا اون فرد از اینطور بهتر بگم از امنیت وحشت دارد، چرا که همیشه امنیت رو طعم امنیت رو با آزار دیده. این چیز کاملا متفاوتی است. این به این معنا نیستش که یک فرد داره فرار میکنه. دقیقاً. و اساساً وارد در روابط اجتماعی خودش رو وارد هیچ گونه پیوندی با کسی دیگری نمیکنه. این 2 تا از اون مسئله از هم جدا هستن. بله. داشتید در مورد تفاوت‌ها، در مورد انواع وابستگی صحبت فرمایید. ببینید به طور کلی ما یک سری دلبستگی داریم که ازش دلبستگی ایمن مطرح میشه و وابستگی هست که البته در نظریه جان بالبی بهش نظریه، یعنی در ترجمه فارسی میگوین وابستگی، به تعبیر دیگه اون خودش این رابطه دلبستگی ناایمن میگوید. یعنی یک دلبستگی پر از اضطراب هست و در یک طرف دیگه اجتناب هست، یعنی فرد اساسا نمیخواد وارد هیچ پیوند عاطفی با فرد دیگری بشه. دقیقاً ما این 3 الگو رو در روابط اجتماعی وقتی خودمون هم به دور و بر خودمون نگاه بکنیم، معمولا انسان‌ها رو در این
سه حیطه می‌بینیم. کسایی که خیلی زود وابسته میشن، خیلی زود اعتماد میکنن، خیلی زود اعتمادشون از دست میدن. کسانی که با دقت و شناخت اعتماد میکنن و این اعتمادشون چون با دقت بوده پایدار خواهد بود، و کسانی که اساسا هیچ وقت همیشه ترس از اطمینان دهی، ترس از اطمینان کردن نسبت به طرف دیگر رو دارن و جالبه که همیشه با شک به دیگران، همیشه با شک نگاه میکنن. و همین رو ببینید برمیگرده به بحث کودکی و جایگاه مادر رو داره نشون میده. از این جهت هستش که مراقب و همراهی مادر با دوران ابتدایی فرزند بسیار مهمه. یعنی اگه میخوایم فرزندان سالمی داشته باشیم، اول از همه نباید بگیم مراقبت مادر سالم باید داشته باشیم. مادری که خودش امنیت روانی خوبی داشته باشه، مادری که خودش بتونه کنترل عاطفی خوبی بر خودش و هیجانات طرف دیگر داشته باشد، میتواند فرزندانی رو تربیت بکند و البته مراقبت و تنگاتنگی این رابطه اگر باشه، میتونه فرزندانی رو تربیت بکنه در آینده وابسته نشن، در آینده بی‌اعتماد نشن، افرادی باشن که روابط پایدار اجتماعی رو آغاز بکنن و استمرار بدن. بله. در این بین من میخواستم به یک مقوله‌ای که هم در آموزه های دینی وجود داره، در بحث عرفان هم وجود داره و در احادیث پیامبر علیه السلام باز هم وجود داره، بحث تعلق قلب به غیر خدا هست. در تعلق قلب بعضی از عرفا این رو میگن که انسان تا زمانی میتونه به رستگاری برسه، به موفقیت و سعادت برسه که دلش معلق به خدا باشه. یا در مورد اون حدیثی که میفرماد یکی از کسانی که در زیر سایه عرش هست روز قیامت کسی است که قلبه معلق بالمساجد، قلبش معلق اونجاست، یعنی دلبسته اونجا هست به معنی دیگری. و انواع مختلفی از دلبستگی های مذموم رو مطرح میکنن عرفا. یکی اینکه دلبسته بودن به دنیا، دلبسته بودن به جاه و مقام، دلبسته بودن یعنی به شهرت، به عبارت دیگری به قدرت، و خیلی از دلبستگی هایی که امروز وجود داره شاید سبب خیلی از بلاها برای جامعه بشری شده. الان اونایی که دلبسته قدرتشون هستن در جای دیکتاتوری قرار گرفتن و خلاصه حتی دین و شرع و همه رو هم در تفسیر و در تبیین خواستهای خودشون قرار میدن، چون دلبسته این قدرت هست. یا اونی که دلبسته شهرت، برای اینکه به شهرت برسه حاضر حدیث جعلی درست کنه، حاضر تاریخ رو تحریف کنه، حاضر دروغ بگه روی منابر که امروز خیلی فراوان هستن که این کارا رو میکنن. آیا اینها باز در همین مقوله‌ای که من داریم در این برنامه صحبت میکنیم با جناب علی، آیا در همین خصوص قرار میگیره یا موضوع جدایی اصلا؟ ببینید 100% با هم اشتراکاتی دارن. حالا دلبستگی یا تعلق به مال، تعلق به جاه، تعلق به قدرت، تعلق به همه اینهایی که وجود داره. درسته. ببینید دقیقاً اشتراکاتی وجود داره، اما شاید از ابتدای برنامه ما پیرامون روابط انسانی داریم صحبت میکنیم، شاید نتونیم 100% بگوییم که این مفاهیم منطبق هست، اما 100% چون ما بحث نیاز و بحث تعلق، بحث وابستگی یک انسان هست. خب این انسان میتواند اصل تعلق و وابستگیش به یک فرد باشه، به یک اجتماع باشه، به قدرت باشه، به مال باشه و هر حیطه‌ای میتونه باشه. چون در بحث انواع بودیم حدودها رو یه جایی هست ما اولا دوست داشتن اینکه مال رو دوست داشته باشیم، اینکه قدرت رو بخوایم، اینکه جاه رو بخوایم، اینکه فرزند بخوایم، اینکه همسرمون دوست داشته باشیم چیزی نیست که منع شده باشه در شرع. دقیقاً. ولی تعلق قلب منع شده. به تعبیر دیگر وابسته گفتنش. بله. گفتن تعلق داشته باشید به همسرتون. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. حتی بعضی در تفسیر این آیه‌ای که در سوره عادیات هست فرمود لحب الخیر لشدید. حب الخیر رو گفتن حب مال. بله. خب پس باز قید لشدید اومده. یعنی چه؟ یعنی اینکه خب در یک حدی، در یک جایگاهی هیچ مانعی نداره. چه بسا در روابطی که بین زن و شوهر هست، بین مادر و فرزند هست، بین دو دوست هست، خب احساس تعلق وجود داره. اما اون چیزی که مذموم هست وابستگی. اگه یک فردی وابسته به مال باشه، وابسته به شهرت باشه، وابسته به امور، اگه به تعلق قلب رسید در همه چی رو در زیر پای اون ذبح میکنه. دقیقاً. ولی ما اونی که بخواد به وارستگی بزرگی برسه، نه، باید مال و همه چی رو در راه دیگری بالاتر از همه اینها قربانی کرد. دقیقاً توی این سلسله هرم مازلو
دقیقاً میدونید که در این درست نیازهای فیزیولوژیک رو میگه، بعد میگه احساس امنیت، بعد میگه احساس تعلق، بعد میگه احترام به خود و احترام به دیگران، بعد میگه خودشکوفایی. در این خودشکوفایی دقیقاً اون احساس تعلق، اون دیگه میگه بعد از احساس امنیت میشه احترام به بعد از احساس تعلق میگه احترام به خود. میگه در شکوفایی، در خودشکوفایی دیگه نیاز به احترام دیگری ندارد. اگه احترام کردن احترام هم کردن، احترام براش مهم نیست که دیگری داره احترامش میکنه یا نمیکنه، یعنی همه چی اینو اصلا نمیبینه. همه چیش مشروط به یک اوکی از یک جای دیگه ایه. احساس امنیتش در قبل میگوید که من از محیطم، از خانواده‌ام، از مادرم امنیت گرفتم یا نگرفتم. وقتی طرف خود شکوفا شد میگوید که دیگه امنیتم دیگه به من، طرف مقابل به منو تاییدم بکنه تاییدم نکنه مهم نیست. اما من میخوام روی این اشاره بکنم که بالاخره برای اینکه به اون مرحله بالا برسه باید احساس اوکی امنیتیشو میگرفته، باید اوکی فیزیولوژیشو میگرفته، احترام به خودش رو درک میکرده، احترام به دیگری رو تجربه بکنه تا به خودشکوفایی برسه. نه که یک فردی بلافاصله از این سلسله مراحل رو نگذرونه. ولی که وقتی که فرد به یک مرحله بالای روانی، یک سلامت روانی، یک خودشکوفایی روانی برسه، دیگر در این فضا احساس تعلقش، احساس رضایتش از دیگری، از مال، از احترام از دیگری متوقف به دیگران نیست، متوقف به اون باورها و اون نگرشش هست. جالبه خیلی. میتونه یک نگرش الهی باشد، خب دیگه احترامش رو به خلق کار نداره. میگه اگر فکر من، باور من، اعتقاد من، عملکرد من مورد تایید الله سبحانه و تعالی هست، من در راه حق هستم و احساس خوشایندی داره. حتی اگر کمان که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در ابتدای دعوتشون همه بر علیه ایشون بودن، چند نفر یک بچه و دوستشون و همسرشون همراه پیامبر بودن، کسی رو نداشتن، ولی به واسطه احساس تعلقی که به الله داشتن خب پایدار و محکم در برابر اون سختیایی که در اون زمان بود. من بعضی وقتا فکر میکنم استاد زهرابی از ابتدایی که پیامبر به، حالا از رسالتشون یک بحث دیگه، از ابتدایی که پیامبر به دنیا اومد تا آخرین لحظه‌ای که در دنیا چقدر زجر کشید. بعضی وقتا ما تاریخ رو بررسی میکنیم به عنوان یک تاریخی به عنوان یک فرد بگیم چقدر سختی کشید. خودش قبر مادرش رو وقتی که حفر میشه خودش کمک میکنه. واقعا اگه یک فردی الان حتما یعنی ما با عنوان یک روانشناس یک سندروم داره، یک ترومای شدید روانیه که یک فردی خودش کمک میکنه در تجهیز تدفین مادر قبل اینکه به دنیا پدر رو تجربه نکنه. بعد تمام این شرایط سخت، اون جنگ ها، اون تنهایی ها، اون فشارها رو تحمل بکنه. اما الان پیروانش، کسایی که او رو دوست دارن و به او تعلق خاطر دارن، بیش از نصف کره زمین هستن. این یعنی اون استقامت روانی، یعنی اون تعلق روانی و اون قدرت روانی که در احساس تعلق به الله پیش میاد و چشم‌پوشی از گرفتن امنیت و احترام از دیگران است. بله. این توقف دیگری می‌کنیم، برمیگردیم خدمت. بینندگان عزیز با ما بمونید و بخش پایانی صحبت امروزمون رو هم در باب بحث وابستگی و دلبستگی ببینید. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در دو بخش از صحبت امروزمون پرداختیم به مباحث مهمی در خصوص اینکه انواع مختلف این چی هست و وابستگی و دلبستگی کجاها مذموم و کجاها مطلوب هست. آیا اصلا وابستگی وجود داره که مطلوب باشه؟ گفتیم که کارشناس برنامه گفتن که وابستگی همیشه مذموم هست، دلبستگی مطلوب هست، ولی اون هم نه در حد بسیار زیادی که انسان رو کلاً از مسیر بندازه. ما در بحث دلبستگی ها و وابستگی ها بخش‌هایی از اشاراتی هم کردیم به احادیثی از پیامبر اکرم و آیاتی از قرآن کریم که چون چیزی که مطرح در جامعه ما وجود داره و آثار بدی رو هم روی رفتار ارتباط آدم ها با هم دیگه میذاره، بحث همین وابستگی و دلبستگی است. یه نقطه خیلی خوبی رو من از صحبت‌های جناب عالی تو ذهنم حک کردم این رو، و اون اینکه بحث انسان‌ها هم به دنبال تایید دیگران گشتن، که این خیلی حرف عمیق و پایه‌های گسترده‌ای رو داره در رفتار ما و در روابطمون.
ما داریم برای همه چیمون گاهن غیر مستقیم و گاهن مستقیم از دیگران میخوایم که ما را تایید بزنن برای این رفتار ما. حتی اگه نماز میخونیم دوست داریم یکی بیاد بگه چه نماز خوبی خوندی. وقتی که داریم مثلا حرف میزنیم صحبت میکنیم چه صحبت خوبی کردیم. وقتی که داریم حتی وقتی که سر و صورت تو اصلاح میکنیم به چقدر زیبایی، لباس میپوشی لباس چقدر خوبه، همیشه به دنبال تایید دیگران هستیم در خیلی از موارد مختلف. گاهن اگه دیدیم کسی هم تعریف ازمون نمیکنه خودمون به شیوهی کاری میکنیم که دیگران بگن چی هست خوبه یا نه. حتی بعضی وقتا آدم یک کسی رو میبینه که داره مثلا فرض کن از قیافه خودش بد میگه ولی در اصل میخواد دیگران بگن نه اینجوری نیست خیلی خوبی. درسته. دیگه میگه من خیلی بد قیافم، بعد خاطر اینکه دیگران بگن نه خوبی. درسته. یا مثلا میگه صدای من خیلی بده، انتظار داره دیگران بگن که نه صدات خیلی خوبه. اون هدف مذمتی که از خودش میکنه منتظر اینه که دیگران مدحش کنن. و از این قبیل تاییدها بسیار زیاده در رفتار ما. آیا همش برمیگرده به نوع تربیت ما از ابتدا و اینکه بحث همین مسئله تایید گرفتن که مرتبط به بحث وابستگی است؟ ببینید مطلبی که اشاره کردید بحث مهمیه. حتی من بگم ما نیاز به تایید گرفتن از طرف دیگران رو داریم. این یک سبب بهداشت روانی میشه. مثل اینکه شما دستتون یعنی چیز مذمومی نیست. خدمتتون توضیح میدم. ببینید مثل اینکه شما دستتون رو میشورید، خب سبب سلامتتون میشه. یعنی کمک کننده هست به سلامت شما. اما اگر عواطف و هیجانات ما متوقف و مشروط به تایید دیگران باشه این خودش بیمارگونه است. و اینکه نه نشاط و فعالیتمون مرتبط باشه به دیگران تایید. مثال عرض می‌کنم ما الان یه برنامه رو داریم توی تلویزیونی اجرا می‌کنیم. اگه مردم بیرون رفتیم مردم به چه برنامه خوبی اون تشویق میشیم بیشتر کارمون رو انجام بدیم. اگر دیدیم نه گفتم تو ول کن این برنامه فایده نداره یا تفاوتی نمی‌کنی همین نه رفتیم مسجد و نصیحت کردیم دیدیم که نه کسی نمیگه کار خوبی کردی کسی تاییدمون نمیکنه دیگه تعطیل کنیم. یا صدقه دادیم به یک سال صدقه نه چیزی که خیلی در روابط وجود داره رو بگم. صله رحم. صله رحم و دیدار با دیگران. میگم رفتم خونه جناب دکتر موسوی ایشون دیگه چیز تشکر نکرد دیگه نمیرم. ایشون تایید نکرد دیگه ایشون از من به خوبی یاد نکرد دیگه این کارو نمیکنم. یا فلانی یک مبلغی رو بهش قرض دادم همه جا نگفته هیچ جا نگفته قرض دیگه بهش نمیدم. و از این قبیل روابط مثلا میگه من چند بار باید برم رفتم و نیومد. درسته. آیا این هم از ضمن همین تایید کردنه؟ دقیقاً. ببینید همونطور که شما گفتید اگر که این بازخوردها یا این انعکاساتی که ما از محیطمون میگیریم همراه باشه سبب رشد میشه و سبب بهداشت و ارزم خدمت بالیدگی خواهد شد. درست. اما اگر که یک فردی باورش تمام مثالهایی که شما گفتید مشروط باشه بر این که طرف مقابل در تمام این هیتایی که شما فرمودید باید یا همیشه باید این یک همچین انعکاسی بگیره این مخربه. یعنی سبب میشه اگر کار خوبی انجام داد دیگه اون کار خوب انجام نده. یا اگر که تمام هیتایی که شما مطرح کردید رو یعنی سبب یک ناکارآمدی و عدم بالندگی میشه. اگر باشه خوبه اما اگر نباشه پس احساس تعلق و احساس مشروط بودن عمل من به تایید دیگران و رضایت دیگران خودش مخرب خواهد شد. احساس مشروط بودن این که مشروط باشه بود. بله. دقیقاً همین حدیث رسول الله علیه و سلم که سلام بکن به هر کسی که میشناسی و اونم که نمیشناسی. یا میفرماید که صل من قطعک اونم که با تو رابطه برقرار نمیکنه تو رابطه برقرار کن. دقیقاً. و منتظر این نباش که باید اونم بیا تا من بیام. استاد زهرابی این دو حدیثی که از رسول الله صلی الله علیه و آله رو مطرح کردید حالا به خاطر به بحثم نیست ولی من فکر کنم لازم هست بگویم که یکی از در روانشناسی مثبت نگر یکی از مواردی که میگویند سبب بهداشت روانی میشود و سبب عدم سلامت روان میشود نگرش منفی و خصمانه بودن با دیگران است. بعد که شما چه کسی رو میشناسید چه نمیشناسید سلام باید بگید. سلام با اون مفاهیمی که هست صلح هست و اسم الله سبحانه و تعالی است. کسی که با تو قطع رحم کرده باهاش برو صله رحم رو انجام بده. همه اینا این چقدر داره اون نگرش
مثبت رو، اون نگرش سازنده که به سلامت روان ما هست رو در جامعه و افرادی که تشکیل دهنده این جامعه هستن چقدر داره. یک جامعه که همه به هم دیگه سلام میکنن، یک جامعه که اگر یک کسی قطع رحم کرد، صله رحم صورت میگیره، پیوندهای عاطفی و پیوندهای خانوادگی وجود داره، تصور و باور خصمانه و نگرش خصمانه و تخاصم فروکش میکنه و خب این جامعه به سلامت و از بعد جامعه به سلامت، بهداشت روانی نزدیک میشه. بله. من یه لحظه از ذهنم خارج شد، چه بحثی داشتیم؟ بله، بحث ما در مورد چیز هست، یعنی اساسا می‌خواستیم در باب پیشگیری صحبت بکنیم. بله بله. اگه در باب پیشگیری این موضوع صحبت بکنیم خیلی ببینید استاد گرامی، بحث پیشگیری مواردی رو روانشناسان مطرح کردند. همونطور که در این برنامه هم بهش اشاره شد، اینکه یک فردی سبک پیوندش با دیگری پیوندی وابستگونه باشه، دلبستگی در رابطش به دنبال پیوند دلبستگی باشه، یا پیوندهای سلامت و پیوندهای بیمارگونه ای رو برقرار بکنه، برمیگرده به احساس امنیت که در اوایل تجربه زندگیش داشته است. پس ما اگه میخواهیم روابط رو پیشگیری بکنیم، اول باید نسلی که دارن پرورش پیدا میکنند رو به دست ما هستن، اونها رو ایمن ما تربیت بکنیم. اما حالا ممکنه هست به هر دلیلی خللی ایجاد بشه که عادی هم هست. پس ما باید بیاییم ترمیم اون احساس امنیتی که به طور کافی یا ناکافی یا خلافش ما گرفتیم، اون رو باید بیاییم ترمیم بکنیم که همه اینا جمع میشه در بحث درمان سلف ایمیجینگ یا همون خودپنداره. یعنی فرد نوع نگرشش و نوع دیدش به خودش چی هست و این خودپنداره هستش که روش عزت نفس قرار میگیره و روی عزت نفس هست که اعتماد به نفس قرار میگیره. یعنی فردی که دچار وابستگی میشود اعتماد به نفسش ضعیفه. کسی که اعتماد به نفسش ضعیفه، عزت نفسش ضعیفه. کسی که عزت نفسش ضعیفه، خودپندارش ضعیفه. پس ما اگه فرد وابسته هستیم، میخوایم وابسته نباشیم، چون وابستگی خدمتتون عرض کردم یه فردی که وابسته است تا آخر وابسته خواهد ماند، هیچ جا رو عوض میکنه. اون کسی که تو قلبش هست هیچ جاش عوض میشه، یکی دیگر رو میاره، یک جایگزین رو میاره، دقیقاً جایگزین میکنه. پس برای اینکه اینو درمان بکنیم یا پیشگیری انجام بدیم، باید بیایم توی اون لایه اصلی شخصیت. چه کار بکنیم؟ اول از همه این هستش که تقویت بکنیم قدرت نگفتن به دیگران رو. معمولا کسایی که وابسته میشن نمیتونن به دیگران نه بگن، نمیتونن خواستهای دیگران رو رد بکنن. دوم، احساسات من متوقف بر اوکی گرفتن و تایید گرفتن دیگران نیست. یعنی عواطف من، اعمال من متوقف و مشروط بر رضایت دیگری نیست، بلکه خود من باید راضی باشم. یا در دیدگاه و نگرش دینی الله سبحانه و تعالی از من رضایت داشته باشه. سوم، از تنهایی نترسیم. یکی از دلایلی که افرادی که وابسته میشن ترس از تنهاییه. کاملا درست. از تنهایی وحشت دارن، وحشت از تنها ماندن دارن و همیشه دنبال اینه که از تنهایی خارج بشن. به خاطر همینم خیلی مواقع میبینی بعضی از آدم‌ها برای اینکه یعنی اینکه نمیتونن نه بگن به دیگران و نگفتنشون هم اینکه نمیتونن نه بگن به علت این هست که از تنهاییشون میترسن، به علت این هست از اینکه دیگران برنجن میترسن. و همیشه این وجود داره. افرادی رو من میشناسم شخصا که چیزی رو دوست نداره انجام بده، کاری رو نمیخواد، دوست نداره ولی انجام میده و خیلی مواقع مسائل هزینه های مالی زیادی میکنه در حالی که خودش دوست نداره. اما چرا این کارو میکنی؟ فلانی ناراحت میشه، اون یکی ناراحت میشه، این یکی ناراحت میشه و هیچ وقت نه نمیگه به هیچ کس. دقیقاً. همه اینها خب سبب این میشه که فرد ببینید وقتی یک فردی هر کاری رو انجام میده برای خوشحالی طرف مقابل یا نمیتواند نه بگوید، چرا؟ چون وارد حیطه، یعنی مستعد وابستگی است یا وارد حیطه وابستگی شده. چون در وابستگی یا خودش احساس مالکیت میکنه یا خودش مملوک یکی شده در عواطف. پس مهمترین عامل بحث این هستش که ما احساس از تنهایی، ببینید احساس تنهایی احساس ناخوشایندیه. هیچ کس نیستش که یک فردی از تنهایی خوشحال باشد. اتفاقا اون در وارد حیطه دوم جان بالبی هست، یعنی اونم خودش یک مشکله. اونم اعتماد کافی نگرفته. درست.
شخصیت منزوی هست، اون هم غلط هست. اما از تنهایی ترسیدن، فوبی داشتن، وحشت داشتن از تنهایی، اون یک بحث دیگریه. یک فرد باید بدونه که ما اتفاقا خیلی در سلامت روان خیلی موثر که ما زمانهای پرایوت و زمانهای خصوصی برای خودمون داشته باشیم و در این زمانهایی که خلوت باید داشته باشیم. خلوت یعنی یک زمانهایی ما باید با خودمون باشیم، افکارمون رو نگاه بکنیم، بررسی گذشته آپدیت بشیم. دقیقاً. یعنی پیرامون گذشته خودمون، خاطراتمون رو مرور بکنیم و از با خود بودن لذت ببریم، از تنها بودن خودمون. این یکی از آیتم های مهم در سلامت روان هست که بعضا شاید از یک طرف بعضی از افراد یا وارد تنهایی میشن، وارد یک غاری میشن و خودشون رو تنها میکنن، یا اینکه اساسا وارد تنهایی نمیشن. همه ما انسان ها در زمانهایی اتفاقا مثل هم آپ تو دیت شدن یا مثل یک ماشین که بعد موتورش یک زمانهایی استراحت بکنه، ما باید تنها باشیم. زمانهایی رو در هفته، در روز، زمانهای تنها رو ما باید داشته باشیم. گرچه در این زمان خیلی کم شده آدم‌ها تنها هستن اما با وجود مواقع سوشیال میدیا باعث شده که دیگه همیشه مشغول باشن. یعنی مدام مشغولن و استراحتی هم حتی به فکر و به ذهن خودشون نمیدن. موضوعاتی رو اشاره فرمودید، همه اینها مواضع کلیدی هستند و نیاز هست به اینکه باز هم در این باب صحبت کنیم. مخصوصا بحث نگفتن رو خودش یک موضوعیه که ان شاءالله در برنامه دیگری از جناب عالی دعوت خواهیم کرد که در این باب صحبت کنید و چون در واقع این مهارت باید این مهارت رو کسب کرد که ما چگونه به دیگران نبگیم، یاد بگیریم، درست نبگیم. خداوند میفرماید و هدوا الی الطیب من القول و هدوا الی صراط العزیز الحمید، صراط الحمید، که این خیلی مهمه. ما چگونه به دیگران نبگیم و چگونه نه خوب بگیم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. همچنان بحث ما باقیه، انشالله در برنامه دیگه باز هم در ادامه همین موضوع صحبت خواهیم کرد. بینندگان عزیز، از این که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. همچنین تشکر مخصوص از جناب دکتر موسوی که حضور پیدا کردن و این برنامه رو پربار کردن. برنامه خوبی رو خدمت شما بینندگان عزیز ارائه بدیم. تا وقت دیگه و برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.